سلام علیکم، من گردآفرید خیم با اخبارهای کوتاه روز گردآفرید و کاوه بر همه ایرانیان خجسته باد. پیغام نتانیاهو به مردم ایران: امیدتان را از دست ندهید، شما پیروز خواهید شد. حماس بقایای جسد را از ساختمان بیرون می اندازد، دفن می کند و با صلیب سرخ تماس می گیرد. با کلاهبرداری ها و شارلاتان بازی های تروریست های اسلامی حماس می رود تا شرایط به حالت اول و یا حتی بدتر بازگردد. جسد را از زیر خاک بیرون می آورند و در جای دیگری به خاک می سپارند. همزمان هم به خدا قسم می خورند. آیا اینها فکر می کنند 1400 سال پیش است؟ احمد الشیع وارد ریاض شد. 97 تا 4 ماهه از سال 97 تا کنون 95 میلیارد دلار ارز حاصل از صادرات غیر نفتی برنگشته. بیش از 2000 همت درآمد نامشروع برای عده‌ای ایجاد شده. ملت در فقر غوطه‌ور و اینها میلیاردها دلار را بالا کشیده‌اند. تقریباً 50% بودجه عمومی کشور میشه. محاسبات رو من نگاه کردم نشون میده 95% از این 95 میلیارد دلار مربوط به 6100 نفره. متوسط درآمد نامشروع این اشخاص حقیقی و حقوقی هر کدوم میشه 311 میلیارد تومان. این 95 میلیارد دلار از سفره 24 میلیون خانوار ایرانی برداشته شده. یعنی هر خانوار ایرانی 82 میلیون تومان از جیبش رفته. خب چقدر با کالابرگ به جیب اینا برمیگرده؟ کالابرگ یه بخش کمی از هزینه ها رو جبران میکنه. کالابرگ مسکن چیه الان توی این طرح؟ کالابرگ پوشاک چیه؟ کالابرگ تحصیل چیه؟ شما وقتی نگاه میکنید الان در بحث نهادها تورم نقطه به نقطه بخش خوراکی در نیمه سال 404 58% رسیده، یعنی 12.5% بیش از شاخص کل تورم. وزارت جهاد استفاده از ابزارهایی که در دولت 13 برای تسهیل تجارت، برای ورود کالاهای اساسی به کشور بوده رو متوقف کرده. طبق اون آمار واردات نهاده مثل ذرت، کنجاله سویا نسبت به سال گذشته کاهش محسوس داشته. این مشکلاتی را ایجاد کرده. ثبت سفارش نهادهای دامی نسبت به سال گذشته 2 برابر شده، ولی وارد کننده اقدام به حمل کالا نمی‌کنه. حمایت مردمی از تجمع بازنشستگان کرمانشاه. سه‌شنبه 6 آبان ماه 1404 بازنشستگان کرمانشاه در اعتراض به وضعیت معیشت و درمان ناکارآمد مقابل صندوق بازنشستگی تجمع کردند. این تجمع با استقبال مردم کرمانشاه روبرو شد و شهروندان با بوق زدن و همراهی بازنشستگان نشان دادند که صدای اعتراض بازنشستگان صدای خشم و ناامیدی عمومی. مقایسه دیروز و امروز.
دولت سودان سقوط کرد. الله اكبر الله اكبر شاجر جنجوي شانه فاجر جنجوي شانه الله اكبر عرب الروحن الله اكبر الله اكبر الروح جوا الفاشر الروح جوا الفاشر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اي مني ما تلعب مني يا عبد البرهان مني هذا العب ابشر يا دقلو ابشر يا ابو دعان الله اكبر اشاوي جوا الفاشر ده مستشفى السعودي ده السعودي الله اكبر ده المستشفى السعودي شاوز والله الله اكبر والله منصورين ليل ونهار الله يضرب لي والله ده حقه ده الله اكبر الله اكبر الله اكبر ابشر يا شاوس ابشر يا شاوس الله اكبر الله اكبر اشاوس بمروح فين رجوله اشاوس ديل بمروح فوق مرح الله اكبر الله اكبر جوا بس جوا بس جوا بس جوا بس جوا بس ابو عمرو جوا بس والله جوا بس عمرو حقوقك والله حقنا والله هي فاتت زمان الله اکبر. اعتراض کارگران پیمانکاری مجتمع گاز پارس جنوبی. زلنسکی گفت روسیه در سال 2025 346,000 سرباز کشته یا زخمی از دست داد که تقریباً با تعداد سربازان بسیج شده مطابقت دارد. پوتین خروج روسیه از توافقنامه امهای پلوتونیوم ایالات متحده و روسیه را امضا کرد و به پیمان خنثی‌سازی پلوتونیوم نظام سال 2000 پایان داد. آمریکا از نسل بعدی جت جنگنده هوش مصنوعی رونمایی کرد. عربستان سعودی قصد دارد اولین ورزشگاه هوایی جهان را بسازد که به طور رسمی ورزشگاه نئون نام دارد. این ورزشگاه در ارتفاع 350 متری از سطح زمین معلق خواهد بود و انتظار می رود حدود سال 2032 افتتاح شود. همچنین قرار است میزبان بازی‌های جام جهانی فوتبال 2034 باشد. هشدار می‌دهم اگر امروز آزادی خود را آسان از دست بدهید، باز پس گرفتن آن بسیار دشوار خواهد. مبادا آینده خودتان را به دست کسانی بسپارید که جز تاریکی چیزی نمی‌بینند. زیرا کسانی که قدرت را به نام دین می‌گیرند، تحمل شنیدن هیچ صدایی جز صدای خودشان را ندارند. حکومت مذهبی یعنی یک صدا، یک نگاه، یک راه و هر کس جز آن فکر کند دشمن شمرده خواهد شد. این خانه که از آن شما بود و نمانده، خشتش همه از سنگ طلا بود و نمانده. این دفتر صد بلد شده سطر به سطرش، تاریخچه مهر و وفا بود و نمانده. این خاک که هر گوشش آغشته درد است، یک روز به هر درد دوا بود و نمانده. یک روز به هر درد دوا بود و نمانده. از جنگ و بلا خسته و از موعظه سیریم، در کشور ما صلح به پا بود و نمانده. این پرچم رنگین شده از خون جوانان، از رنگ و زنی رنگ رها بود و نمانده. بردند به آهنگ عزا شادی مردم، بردند به آهنگ عزا شادی مردم. این خانه پر از هلهله ها بود و نمانده. امروز دهان بسته نشستیم و هراسان،
آزادی هر چون و چرا بود و نمانده. از هر که به غیر از خودمان دست کشیدیم، از هر که به غیر از خودمان دست کشیدیم، امید به دستان خدا بود و نمانده. امید به دستان خدا بود و نمانده. هفته کوروش بزرگ 4 تا 10 آبان. 4 آبان سال روز تولد محمد رضا شاه، روز غرور و اقتدار ملی. 5 آبان روز وفاداری به میهن. 6 آبان روز گردآفرید و کاوه. 7 آبان روز کوروش بزرگ. 8 آبان یک ایران گروگان، یک ایران در تبعید. 9 آبان سال روز تولد شاهزاده رضا پهلوی، روز امید و نبرد. 10 آبان جشن آبانگان، ما ملت نور. پاینده ایران جاوید اسرائیل.